حق معنا كم مر العمر ولا أدري بحياتي ما معنى الله أدركت الآن معانيها أسماء حسنى لعلا وتنور قلبي بصفات أوصاف ليست لسواه إن مر العمر فمسكين عبد لا يعرف مولاه ما ذاق حلاوته أبدا من يجهل ربا سواه الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين بينندگان عزيز و ارجمند السلام عليكم ورحمة الله وبركاته در خدمت شما هستم با یکی دیگر از نامه‌های الله متعال. در جلسه قبل در مورد لفظ جلاله الله معنی و محتوایش مطالبی رو خدمت شما بزرگواران عرض کردم. در این جلسه می‌پردازیم به شرح و تفسیر نام دیگر الله متعال الرب، که الله رب من و شما هست. کلمه رب هم در قرآن کریم بر الله متعال اطلاق شده و هم بر در سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم، هم در قرآن فراوان آمده و هم در احادیث رسول الله صلی الله علیه و سلم. اولین آیه ای را که در قرآن می‌خوانیم الحمد لله رب العالمین، کلمه رب در آنجا هست. بعد از لفظ جلاله الله الحمد لله می‌فرماید رب العالمین، الله متعال رب عالمین هست. و در احادیث رسول الله صلی الله علیه وسلم هم فراوان اومده، به طور مثال در سنن ترمذی اومده که رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمودند اقرب ما یکون الرب من العبد فی جوف اللیل الاخر، نزدیکترین حالتی رو و نزدیکترین زمانی رو که رب به بنده اش نزدیک می شود قسمت آخر شب هست. فإن استطعت أن تكون ممن يذكر الله في تلك الساعة فكن، اگر توانستی در آن قسمت از شب جز کسانی باشی که بیدار هستند و الله را ذکر میکنند پس این گونه باش، یعنی سحرخیز باش و در سحرگاهان پروردگارت را ذکر بکن. هم در قرآن آمده و هم در سنت رسول الله صلی الله علیه وسلم. در قرآن کریم حدود 900 بار کلمه رب و این نام برای پروردگار ذکر شده. معنی رب که برمیگردد به صفات افعال الله متعال، یعنی کارهایی که الله متعال انجام میدهد، یعنی لفظ جلاله الله متعال دلالت بر ذات الله متعال می کرد و صفاتی که صفات ذاتی الله متعال هستند، و کلمه رب دلالت بر صفات فعلی الله متعال می کند، یعنی کارهایی که الله متعال انجام می دهد، مانند این که الله متعال خالق هست، رازق هست، مالک هست، بارئ و مصور هست، محسن هست، منعم هست، جواد هست، معطی هست، ذلت میدهد، عزت میدهد، پادشاهی میدهد، بیماری میدهد، شفا میدهد. تمام این کارها و این صفات جز صفات افعال هستند، یعنی افعال و کارهایی هستند که الله متعال برای بندگانش انجام میدهد. کلمه رب شامل
این گونه صفات الله متعال می شود. رب یعنی مالک، یعنی سید و سرور، یعنی مدبر، یعنی تربیت دهنده، پرورش دهنده، یعنی قیم، منعم، تربیت کننده. اینها معنی کلمه رب هستند. و وقتی که ما میگیم الرب، یعنی با الف و لام ذکر میکنیم، معرف به الف و لام هست، این نام اختصاصی الله متعال هست. یعنی وقتی که با الف و لام ذکر بشود دقیقا هم معنی الله هست، یعنی نام اختصاصی الله متعال هست. اما وقتی که به صورت جداگانه باشد، به صورت رب و مضاف باشد، یک معنی دیگری رو میدهد. مثلا میگن رب الدار یعنی صاحب خانه، رب الابل صاحب شترها. اما به صورت اضافه هست. وقتی که به صورت مطلق و معرف، یعنی به صورت الف و لام ذکر می شود، نام اختصاصی الله متعال هست. این نام الله متعال جزو سه نام برتر الله متعال هست. یعنی از میان تمام اسماء الله متعال سه تا برترین هستند، جامع ترین هستند و در قرآن هم بیشتر از بقیه ذکر شدند. یکی لفظ جلاله الله هست که در هفته گذشته و در جلسه گذشته خدمت شما عرض کردم، و یکی لفظ الرب هست، الحمد لله رب العالمین. الله متعال اینها رو کنار هم هم ذکر کرده. اولی لفظ جلاله الله، دومی الرب و سومی الرحمن. سه تا نام بارز و پرمحتوای الله متعال که هم در قرآن و حدیث بیشتر ذکر شدند و هم از بقیه نامهای الله متعال مخلوقات و انسانها این سه نام را بیشتر می شناسند. از هر کسی که شما بپرسید که نامهای الله متعال را برشمار، الله چه نامی دارد؟ میگوید که الله که اسم جلاله هست، الله رب هست، رحمان هست، رحیم هست، مالک هست، که تمام اینها برمیگردد به همین کلمه رب. یعنی بحث مالک بودن، رازق بودن الله متعال، این که الله متعال زنده می کند، می میراند، رزق می دهد، عزت می دهد، ذلت می دهد، شفا می دهد، بیماری می دهد، تمام اینها زیر مجموعه کلمه الرب هستند. و این کلمه الرب یک نوع انسی رو انسان با این کلمه دارد. گویا که هر چیزی را که ما در زندگانی دنیای خودمان نیاز داریم، نیازهای مادی ما بیشتر هست، از طریق این کلمه ما را به الله متعال وصل می کند. اگر کسی گرسنه هست، الله متعال را صدا می زند که رزق و روزی به من بده. اگر کسی بیمار هست، رب را صدا می زند که مرا شفا بده. اگر کسی ذلیل هست، رب را صدا می زند که مرا عزت بده. خالق الله هست، رازق الله هست، مالک الله هست، معطی الله هست، آن که می دهد، آن که می گیرد، الله متعال هست. نیازهای شما در دنیا اینها هستند. پس بنابراین این کلمه و این نام یک نوع لطافتی رو در قلب انسان داره، بیشتر احساس نیاز می کند به کلمه الرب. و به خاطر این که انسان بیشتر وابسته هست به این کلمه بعد از لفظ جلاله الله متعال، بدین خاطر است می بینیم که بیشتر دعاهایی که در قرآن کریم ذکر شده از زبان انبیای الله متعال و انسانهای پاکیزه و اولیای الله متعال با همین کلمه رب شروع شده. و یکی از لطافتهای شناخت اسماء و صفات الله متعال این است که شما بر حسب نیاز خودت اسمی را از اسماء الله متعال صدا انتخاب بکن
و با آن اسم صدا بزن الله را توسل بکن که نیاز داری. اگر نیازت برمیگرده به کلمه الرب و زیر مجموعه رب هست، بدین معنی که رزق و روزی میخواهی، عزت میخواهی، سلامتی و شفا میخواهی یا بقیه موارد، که اینها برمیگردد به نام مبارک الرب، نام الله متعال که رب هست. بدین خاطر است که بیشترین نیازی را که ما میبینیم انبیای الهی و اولیای الهی در قرآن از آنها ذکر شده که با الله متعال راز و نیاز کردن، توسل کردن، همین کلمه رب هست و نام رب هست. به طور مثال آدم و حوا دعا میکردند که ربنا ظلمنا انفسنا و این لم تغفر لنا و ترحمنا لنکونن من الخاسرین. ربنا ظلمنا انفسنا، کلمه رب را به کار بردند. پروردگار ما، ای رب ما، ای مالک ما، ای سید ما، ای مدبر ما، ای مربی ما، ای قیم و ای صاحب ما، ظلمنا انفسنا، ما بر خود ستم کردیم. حضرت موسی علیه السلام گونه که در سوره قصص اومده می فرماید که رب اینی لما انزلت ایلی من خیر فقیر. وقتی که رفته بود در مدین دعا کرد رب اینی، ای پروردگار من، ای پرورش دهنده من، ای مالک من، ای صاحب من، ای رازق من، اینی لما انزلت ایلی من خیر فقیر. چی می خواهد؟ آواره هست، سرپناهی ندارد، گرسنه هست، غذایی ندارد، نیاز دارد کسی پشتیبانش باشد، کسی حمایتش کند، سایبانی داشته باشد. چه دعا می کند؟ رب اینی لما انزلت ایلی من خیر فقیر. پروردگارو، ای رب من، ای مالک من، من محتاجم که خیری از تو به من برسد. خیرم رسید. حضرت ابراهیم علیه السلام وقتی که دعا می کند ربنا اغفر لی، ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب. مؤمنان هم به اقتدا و اتباع از انبیاء الهی بیشتر با ربنا دعا می کنند، هم لفظ جلاله الله و هم نام الله متعال، نام دیگرش که رب هست. مؤمنان در قرآن چی می گویند؟ ربنا آتنا فی الدنیا حسنتا و فی الاخرت حسنا. مؤمنان در دنیا این گونه باید دعا بکنند، ربنا آتنا فی الدنیا حسنتا و فی الاخرت حسنا، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هدیتنا. مؤمنان هم با ربنا الله متعال را صدا می زنند. عباد الرحمن، اولیای الهی، بندگان برگزیده الله متعال، آنگونه که الله متعال اونها را در قرآن معرفی می فرماید، اونها هم با ربنا دعا می کنند، ربنا هب لنا من ازواجنا و ذریاتنا قرة اعین. پروردگار ما، از همسران ما و اولاد ما، فرزندان ما را مایه خونکی چشم ما بگردان. و کسانی که رب را قبول دارند، کسانی که وابسته به رب هستند، کسانی که با کلمه رب با پروردگارشون ارتباط برقرار می کنند، کسانی که خواسته هایشون را از توسل با این اسم از الله متعال می گیرند، از همین کلمه رب و ربنا و ربی حلاوتی را احساس می کنند، شیرینی را احساس می کنند. بدین خاطر هست که رسول الله صلی الله علیه وسلم می فرماند که ذاق طعم الایمان من رضی بالله ربا. هر کسی که الله را به عنوان رب خودش قبول بکند، این حلاوت ایمان را، لذت ایمان را حس میکند. هر چی از تو هست، هر چی را که داری، هر چی به تو رسیده از رب هست. اگر از ربت راضی بودی، مطمئن باش که زندگیت شیرین می شود. ذاق طعم الایمان
من رضی بالله رب. طعم ایمان و حلاوت ایمان را کسی می چشد که الله را به عنوان رب خودش قبول دارد. الله متعال شایسته تمامی حمد و ستایش من و شما هست، از بس که رب هست، از بس که مالک و سید و مدیر و مدبر و مربی و قیم من و شما هست، شایسته تمام انواع حمد و سپاس هست، هم در دنیا و هم در آخرت. اولین جمله‌ای که ما کلام پروردگار را شروع می کنیم الحمد لله رب العالمین. این رب چنان برای ما پروردگاری کرده، این رب برای ما چنان رب بوده، مالک و سید و مربی و منعم و محسن بوده که تمام سپاس و حمد و ثنای دنیا شایسته او هست. الحمد لله رب العالمین. و بهشتی هم آخرین حرفی رو که در بهشت میزنند از خوشحالی و شادمانی، و آخر دعواهم ان الحمد لله رب العالمین. اولین و آخرین حرف مؤمن الحمد لله رب العالمین. نمیدانید که مؤمنان واقعی، آن کسانی که معنی رب رو میدونند، وقتی که میگن الحمد لله رب العالمین چه لذت و چه حلاوتی رو احساس میکنند. الحمد لله رب العالمین. الله متعال ربوبیت عامی را دارد، یعنی ربوبیت بر دو قسمه. یک ربوبیتی عام هست، الله متعال رب آسمان ها هست، رب زمین هست، رب کافران هست، رب مشرکان هست، رب منافقان هست، رب همه هست. ربوبیت الله متعال عام هست، همان گونه که به مؤمن رسم می دهد به کافر هم رسم می دهد، همان گونه که به اولیاء خودش رزق و روزی می دهد به دشمنان خودش هم رزق و روزی می دهد، همان گونه که مالک دوستانش هست مالک دشمنانش هم هست، برای همه خالق و رازق و مالک و آفریدگار هست، برای همه احسان دارد. و ما رب العالمین در سوره شعرا، رب العالمین کی هست؟ وقتی که سوال می شود قال موسی می گوید رب السماوات والارض و ما بینهما ان کنتم موقنین. کسی هست که رب همه هست، نه تنها انسان ها، رب آسمان ها و رب زمین و رب هر چیزی که در آسمان ها و در زمین هست. این ربوبیت عام الله متعال هست، خالق تمام ذرات و تمام موجودات زنده و غیر زنده زمین و آسمان الله متعال هست. اما یک ربوبیت خاصی رو باز هم دارد الله متعال که مخصوص اولیاء الله هست، ربوبیتی که برمیگرده به این که الله متعال ایمان میدهد، حلاوت ایمان را به بندگانش میدهد، آسایش و آرامش درونی را به بندگان صالحش میدهد، ایمان و اخلاق زیبا را میدهد، رضایت قلبی را به انسان میدهد، آنهایی که مؤمن هستند. این مخصوصه، این را الله متعال به کافران نمیدهد. پس بنابراین الله متعال ربوبیت عامی را دارند برای تمام مخلوقات و ربوبیت خاصی را دارند برای بندگان خاص خودش. ربوبیت الله متعال همراه با عظمت هست، فسبح باسم ربک العظیم. در رکوع هم ما میگیم سبحان ربی العظیم، سبحان ربی الاعلا. رب بودن الله متعال همراه با عظمت هست، همراه با علو هست، همراه با رحمت هست. رب هست در کنار این که مالک هست، اما مالک مهربانی هست. آفریدگار هست
اما بسیار لطیف و مهربان هست. سلام قولا من رب رحیم، ربی که رحیم هست. الحمدلله رب العالمین، الرحمن الرحیم، اللهی که رب العالمین هست رحمان و رحیم هست. اللهی که رب من و شما هست غفور هست، مهربان هست، بخشنده هست. بلدتون طیبه و رب غفور. ربی که من و شما داریم رب کریمی هست. خودش را اینگونه معرفی کرده، با اینکه مالک ما هست، سید ما هست، مدبر ما هست، مربی و قیم ما هست، منعم ما هست، اما بسیار مهربان و بسیار بزرگوار و بسیار با کرم و سخاوت هست. یا ایها الانسان ما غرک بربک الکریم. آره، پروردگاری که ما داریم رب کریم من و شما هست. پس بنابراین از من و تو چه ساخته هست؟ این که رضایت بدیم به این رب، تا این که اثر رب در وجود ما پیدا بشود، اثر ایمان به نام الرب رو. همان گونه که قبلا عرض کردم، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمودند که ذاق طعم الایمان من رضی بالله رب و بالاسلام دینا و بمحمد رسولا. حلاوت ایمان را کسی احساس میکند که الله را به عنوان رب قبول بکند، اسلام را به عنوان دین و محمد صلی الله علیه و سلم را به عنوان رسول و پیامبر. پروردگارا، ما ربی غیر از تو نداریم، رضایت کامل و 100% داریم. اگر ما به ما ناز و نعمت بدهی راضی هستیم، اگر به ما سختی و دشواری بدهی باز هم راضی هستیم، اما عافیتت را بیشتر دوست داریم. عافیتت را، رزق و نعمتت را، صحت و سلامتیت را در مقابل سختی ها و گرفتاری ها و در مقابل بیماری ها ترجیح می دهیم. پروردگارا، ما راضی هستیم به این که تو رب ما باشی. تو هم راضی باش که ما بندگان تو باشیم و ما را بندگان خالص و موحد خودت بگردان. تا برنامه دیگر و نامی دیگر از نامه های الله متعال، شما را به پروردگار متعال و الله رب رحمان و رحیم می سپارم. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بصدق ربا وعرفت بحق معنا، كم مر العمر ولا أدري بحياتي ما معنى الله. أدركت الآن معانيها، أسماء حسنى لعلا، وتنور قلبي بصفات أوصاف ليست لسواه. إن مر العمر فمسكين عبد لا يعرف مولاه، ما ذاق حلاوته أبدا من يجهل ربا سواه. ربا وعرفت بحق معناه.